چهارشنبه 15 شهریور ماه ساعت 7 صبح بود که برای رفتن به سر کار منزل را ترک کردم. در میان راه با کودکی که لباس‌های کثیفی بر تن داشت برخورد کردم. کنجکاو شدم، با او صحبت کردم و تصمیم گرفتم از او گزارشی تهیه کنم. متاسفانه در کشور ما کودکان زیادی هستند که بر اثر مشکلات شدید اجتماعی و اقتصادی خانواده‌هایشان تحصیل خود را رها کرده و برخلاف میلشان به اصرار پدر و مادر خود بر سر مشاغل سخت فرستاده می‌شوند. سید مهدی کهکی یکی از همین کودکانی است که در بالا به آن اشاره کردم. مهدی برخلاف میلش و به اجبار پدر به یکی از دشوارترین مشاغل به نام تراشکاری که به طور حتم برای یک کودک خطرناک می‌باشد فرستاده شده است. مهدی 13 سال دارد. او فقط توانسته مقطع اول راهنمایی را به پایان برساند. او هر روزه صبح زود پیاده باید مسیر طولانی که از میان کمربندی شهر می‌گذرد را طی کند که به کارگاه تراشکاری در شهرک صنعتی سبزوار برسد. مهدی می‌گوید 2 سال است که کار می‌کند. سال قبل تابستان را کار کرده، ولی امسال پدرش به او گفته است که باید کل سال را کار کنی تا کمی از مشکلات مالی خانواده وی حل شود. او می‌گوید پدرم کارگر کوره‌های آجرپزی می‌باشد و در اغلب روزهای سال بیکار می‌شود و خانواده هم شدیداً محتاج به پول می باشند. از وی پرسیدم ماهیانه چقدر کار میکنی؟ جواب داد 40,000 تومان. پرسیدم 40,000 تومان مگر تأثیری در زندگی شما دارد؟ گفت در زمانی که پدرم بیکار می شود همین مقدار پول هم گوشی از مشکلاتمون را حل می کند. سید مهدی پسر باهوشیست. این را می توان از صحبت کردم با او فهمید. او علاقه زیادی به درس خواندن دارد، به طوری که در آخر از او سوال کردم مهدی جان بزرگترین آرزویت چیست؟ بعد از کمی سکوت جواب داد مشکلات خانواده هم حل شود تا بتوانم دوباره به مدرسه بروم. مهدی در پایین ترین نقطه شهر سبزوار در خانه اجاره‌ای با پدر و مادر خود زندگی می کند، با امید آن روزی که تمامی کودکان ایران با آرزوهای کوچک و بزرگ خود برسند که این چنین مجبور به کار نباشند.